در مسجد و در کعبه به دنبال خداییم، از حس خدا در دلمان دور و جداییم. هم مسجد و هم کعبه و هم قبله بهانه است، دقت بکنی نور خدا داخل خانه است. در مسجد و در کعبه به دنبال چه هستی؟ اول تو ببین قلب کسی را نشکستی. این گونه چرا در پی اثبات خداییم؟ همسایه ما گشنه و ما سیر بخوابیم. برخیز و کمی کعبه آمال خودت باش، چنگی به نقابت بزن و مال خودت باش. تصویر خدا پشت همین کهنه نقاب است، تصویر خدا واضح و چشمان تو خواب است. شاید که بتی در وسط ذهن من و توست، باید بت خود با نم باران خدا شست. گویی که خدا در بدن و در تن من هست، نزدیکتر از خون و رگ گردن من هست.